چطورید؟ من برگشتم با یک قسمت دیگه. توی این قسمت میخوایم با هم دیگه دیتابیس رو بشناسیم، کلا ببینیم دیتابیس کارش چیه و چگونه میتونیم مثلا دیتابیس خودمون رو بسازیم و حالا توی لوکال هاست یا روی پرایوت هاست با هم دیگه بریم تو صفحه. زیاد وقتتون نمیگیرم، ممنون میشم سابسکرایب کنید، ما رو به دوستاتون معرفی کنید و همین یک دونه سابسکرایب واسه من خودش خیلی دلگرمیه، واقعا میام چک میکنم و لذت میبرم. با هم دیگه بریم روی صفحه ببینیم چی کار میشه کردش. خب عرضم به خدمتتون دیتابیس کلا شما باید چند تا چیز رو در نظر بگیرید. من این دفترم هم بذارم کنار، یه سری برگ تقلب آماده کردم به اصطلاح پرش ذهن نداشته باشم. ببینید شما اینجوری در نظر بگیرید که خود دیتابیس میاد چی کار میکنه. شما یک اتاق شلوغ رو در نظر بگیر که حالا اینجا مثلا هم کفشه، هم لباسه، هم اسباب بازی. من همه اینا رو می نویسم مثلا بدونید چه شکلی کلا کار میکنه اینا. خب جای این تو کمد بازیه، جای این توی کمد لباسه، این توی جاش جا کفشیه. خب دیتابیس میاد چی کار میکنه؟ هر چیزی رو سر جای خودش قرار میده. این اگه اسباب بازی قراره بیاد اینجا همینطور، لباس همینطور، این جا کفشی هم همینطور. با هم دیگه حالا بریم روی صفحه. ببینید من اینجا یه عکس براتون بزنم، مثلا اتاق شلوغ. ببین آقا، هر آن چیزی که فکرشو بکنی هر کدوم یک جای. خب مثالی که بتونم براتون بزنم راحت درک بشه، اینم داکیه منه، اذیتش نکنید. خب حالا اتاق مرتب، ببین هر آن چیزی که باید سر جایش قرار بگیره. خب حالا ما دیتابیس های مختلفی داریم. دیتابیس به معنای فارسیش میشه پایگاه داده. خب حالا ما کاری با اونش نداریم، دستم خورد F12 هم میزنم دیتا بیس. خب ببین اومده داره میگه فضایی هستش که میتونید، حالا بچه من یه اکستنشن نمکی دارم، اگر اینو بتونم سلکت بکنم اینجوری بزنی روش گوگل ترنسلیت رو میاره، بس هم بزنید گوگل ترنسلیت اکستنشن کروم، این براتون میاره. پایگاه داده سیستمی است برای ذخیره و مدیریت داده ها شامل سخت افزارهای فیزیکی و داده های فیزیکی یا هر چیز دیگه ای که هستش. خب ما مدل های مختلف دیتابیس داریم که معروف ترین و مطرح ترینش که 20 نوع پلتفرم مختلف رو میاد ساپورت میکنه مای اسکیول هست. مثلا نو اسکیول داریم، مای اسکیول داریم، اسکیول سرور داریم، هر کدومش برای هر کدوم که کار میکنه. مثلا خود زمپی که داره استفاده میکنه برای لوکال هاستامون از مای اسکیول داره استفاده میکنه. خب مثلا شرکت هایی که دارن از مای اسکیول استفاده میکنن، خب یوتیوب، پیپل، لینکدین، فیسبوک، ایبی، سیسکو، ایربی‌ان‌بی، توییتا، علیبابا.com، اوبر، شاپیفای، نتفلیکس، گیت هاب، توییتر حالا که همون شده ایکس خودمون، والمارت، اینا فروشگاه های مثلا اینترنتی هستن که وجود داره. بعد جونم براتون بگه که از این پلتفرم استفاده میکنم. وردپرس هم میاد از کلا پلتفرم مای اسکیول استفاده میکنه و کلا مثلا کارایشو نوشته. حالا تو این قسمت ما میخوایم چیکار کنیم؟ ما بریم ببینیم دیتابیس های مختلفمون رو بسازیم. خب چه شکلی ساخته میشه؟ زمانی که وارد پنل سی پنلمون بشیم، من حالا یه دونه همینجور فالوکس چیزا آوردم. ببین یه دونه دیتابیس ویزارد داره، من یکی دو تا روشش رو با هم دیگه، شاید هم بیشتر 4 تا روشش رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب یه دونه به صورت اتوماتیک دیتابیس ویزارد، زمانی که من روش کلیک بکنم اینجا اول از اسم هاستمون رو میاره. حالا هر چیزی که من میتونم بذارم، من میذارم میلاد. خب گزینه نکست استیشن رو بزنم، میگه یوزر نیمش رو چی میخوای بذاری، منم اینو میذارم دوباره میلاد. پسوردش رو چی میخوای بذاری،
مثلا 1 تا 9 میلاد. یا جنریت پسورد هم بزنی خودش اتوماتیک میاد میسازه و برات قرار میده. خب اینجا جنریت یوزر رو میزنم، یعنی یوزرنیم این دیتابیس ساخته بشه. خب یوزرنیم ما چیه؟ اینجا مشخص شده، میتونه هر چیزی باشه. پسوردمون هم به همین صورت. اینجا میگه من چه دسترسیایی بهش بدم. خب مثلا ایندکس باشه، دیلیت بتونه بکنه، سلکت میتونه بکنه، آپدیت میتونه بکنه یا هر کار دیگه ای. خب من میام بهش میگم آقا تمام دسترسی ها رو بهش بده. میک چنج رو میزنم. خب این دیتابیس ما ساخته شد. حالا ریترن میزنم به اپ. یه مدل دیگه دیتابیسمون رو میتونیم از طریق منیجمنت بسازیم. میایم داخل خود منیجمنت. خب اینجا میگه آقا دیتابیسی که میخوای بسازی چیه؟ من میزنم میلاد 1. خب کرییت دیتابیس رو میزنم. این الان دیتابیس هم ساخته شد. یوزرنیم میتونم چجوری بهش معرفی کنم؟ بذارید من یه بک بزنم. اینا ببین یوزرنیمی براش معرفی نشده. خب اینجا اد یوزرنیم رو میزنم میلاد 1. پسوردش هم مثلا یه دونه خودش جنریت پسورد بکنه. اینو سرچ کردم. خب این الان یوزرنیم اینم ساختش. درسته؟ اینجا این پایین یوزرنیمامونه. خب اینجا چنج پسورد داره یا هر چیز دیگه ای هستش. داره میگه آقا دیتابیس میلاد یوزرنیم میلاد 1 رو روش اد بکن. ما اینجا براش بعد میگه چه دسترسی بهش بدم. شما این تیک رو میزنی، میگه آقا همه دسترسی ها رو براش بیا. ممکنه مثلا یه سری دسترسی اصلا باز نشه. ساعت هم 5:42 صبح به عشق خودتون. این الان همچین دسترسی هم براش ساخته شد. خب یه دونه ما پی اچ پی ما ادمین داریم که توی این فضا زمپ هم شما میتونید همچین چیزی رو ببینید. دیتابیس ها رو روش کلیک بکنید، دیتابیس های مختلفی میادش. خب مثلا آقا این همون میلادیه که ساختیم، میلاد 1 که مثلا با هم دیگه ساختیم، اینم از قبل بودش. خب اینجا من مثلا یه سری قالبا رو اصلا روی خود همین حاسه چک میکنم، ترجمه میکنم و اینا. خب حالا کاری که شما میتونید بکنید اینجا مثلا حتی خودتون هم میتونید یه دیتابیس جدیدی بسازید. اینجا ناکن دیتابیس های مختلفی رو برای ما آورده روی لوکال هاستش. خب یا حتی یوزرنیم ها یا تیبل های مختلفی رو میشه ساختش. اینجا مثلا داخل خود تیبل هایی که هستش دیتابیس رو رینیم بکنی. بعد دیگه جونم براتون بگه که بذارید من کوئری هایی که میتونید بزنید، کدای کوئری که داخل خود چت جی پی تی هم بگید مثلا براتون چیکار بکنه، براتون میاره وارد میکنه. پسوند فایل های وردپرس توی جداول دیتابیس با WP آشنا میشه. بعد آشنا میشه یعنی میخونه دیگه همچین چیزیه. خب اینجا مثلا سرور کالکشنش رو داره میزنه، مثلا میگه از چه چیزی استفاده کنم، زبونش چی باشه، حتی تم دیتابیسی که داری استفاده میکنی چی باشه. میبینید دیتابیس حالا مختلف های دیگه ای داره، مثلا این حالت بوت استرپش داره، خود SQL، این خود ارزم به خدمتتون لوکال هاستی که داره از تو خودش میخونه، اینم خود دیتابیسشه. خب اینجا تمام دیتا هایی هم که داخل خود چیزم هستش رو برای ما مشخص کرده. خب حالا ما بریم یه زمپی رو باز بکنیم، داخل اونم یه دیتابیس بسازیم، ببینیم به چه صورت. این آپاچی اینا رو همه رو استارت میکنیم، یه لوکال هاست به ما بده، مای SQL قسمت ادمین. خب لوکال هاست PHP مای ادمین رو باز میکنه، پای میسیم باز بکنه. بعد دیگه اینم که دیتابیس های مختلفشه. حالا اینجا
همه رو میتونی ببندی و همه رو میتونی باز بکنی. خب این دیتابیس لوکالمونه. خب ببین هیچ تفاوتی با این نداره. من الان تمش رو عوض کردم، حتی میتونید تمش رو دوباره مجددا عوض بکنید. اینجا رو میبینید کرییت دیتابیس داره اینجا، ولی ایسه ها دوینم درست دادم. آره دیگه، بذار تماش رو یکی بکنم. تمش این نبود، تمش هم این نبود، این بود. خب توی گزینه دیتابیس بزنی اینجا کرییتش میره از داخل خود سی پنل، ولی داخل اینجا شما میتونید یک دیتابیسی بذارید. حالا من میذارم اینو دیتابیس 2، اینجا کانفیگ بکنم یک دیتابیس 2 ساخته شدهش. اینجا از این طریق میتونم بهش یوزرنیم بدم. خب یا مثلا زده اکسس یوزرنیم دوم، من میام ادو میزنم، یوزرنیمم چی باشه؟ میلاد 2. پسورد میتونم بذارم، پسورد میتونم نذارم، اگرم نذارم هم مهم نیست. دسترسی به چیاش داشته باشم، من میام مثلا میزنم آقا تمام دسترسی ها رو براش باز بکن. خب بعد اینجا داره میگه دسترسی مثلا به کدوم چیز داشته باشه. اینجا هم پسورد خودش جنریت میکنه، اینجا هم برای ما گذاشت یا هر چیز دیگه هست. دسترسی به چی داشته باشه؟ مثلا به لوکال هاست، به دیس هاست، یا مثلا هاست تیبل یا فیکسد. ما حالا انی هاست رو انتخاب میکنیم. بعد اینجا میگه دیتابیس جدید بسازم یا هر چیز دیگه ای، ما کاری با اون نداریم. ولی میلاد 2 رو انتخاب کرده چون رو دیتابیس اون میلاد 2 داریم انتخاب میکنیم. و در نهایت گو رو بزنیم، این وصل میشه به دیتابیس دوم. که حالا مثلا من اگه بیام اینجا رو نگاه بکنم، اینجا چیزی به عنوان میلاد 2 برای من اد شدش. به همین سادگی هم داخل خود زمپ هم میتونید دیتابیس بسازید. حالا این جداولی که مثلا دارم میگم روی میلاد 1 اگر اشتباه نکنم ما وردپرس رو نصب کردیم، خب روی لوکال هاستمون. الان زمپ رو من بخوام باز بکنم، این حالا قسمت ادمینشه، اون کانفیگشه. همین لوکال هاستمون بخواد باز بشه توی قسمت میلوتک یک وردپرس ساده نصب کردیم، جداول پیشفرض دیتابیس هستش. مثلا اینجا قسمت وی پی آپشن رو بزنیم، البته میزنه احتمال زیاد لوکال هاست، ولی توی سایت های واقعی اینا لوکال هاست. روی سایت های واقعی شما میتونید URL تون رو مشخص کنید. بعد اینجا رو ببینید از HTTP داره استفاده میکنه، اینا باید HTTPS باشه، اسم سایت و حالا آدرس ایمیل و هر چیز دیگه ای که هستش. اینم از قسمت دیتابیس ها. کلیت کار مثل من عینکمو در بیارم نور نیفته، اذیت نشین. کلیتیش که متوجه شدیم دیتابیس چیه و چه شکلی میتونیم با هم دیگه بسازیم. و ما از تکنولوژی دیتابیس MySQL استفاده کردیم. در آینده حالا اگر وقت بشه، فرصتی بشه، عمری باقی بمونه، من سعی میکنم دیتابیس های مختلفم دورهای آموزشیشو بذارم. ولی به صورت کلی دیتابیس یعنی همین، زیادم سخت نیست و امیدوارم کاربردی باشه دیگه. ما رو به دوستاتون معرفی کنید. دوستتون دارم. خدا یار و نگهدارتون.